میگن ترس از ارتفاع، تاریکی یا از حیوانات همشون طبیعی هن. اما اگر بگم شاید هیچ کدوم از اینها ذاتی نباشن چی؟ تصور کن یه نوزاد 9 ماهه تبدیل به یک آزمایش انسانی بشه. آزمایشی که قرار بود آینده علم رو روشن کنه، اما در عوض تبدیل شد به یکی از تاریک‌ترین لحظات روانشناسی. داستان امروز داستان پسر بچه‌ایه که دنیا اونو به اسم لیتل آلبرت میشناسه. سال 1920 دانشگاه جانز هاپکینز بالتیمور آمریکا. روانشناس مشهور جان واتسون قصد داشت ثابت کنه که ترس یک احساس یاد گرفتنیه، نه یک حس ذاتی. اما برای این کار سوژه میخواست. سوژه‌ای که بالغ نباشه، پیش داوری نداشته باشه و البته نتونه اعتراض کنه. او یک نوزاد 9 تا 10 ماهه رو انتخاب کرد که مادرش مستخدم بیمارستان بود و ناچار شد اجازه بده که کودکش در این آزمایش شرکت کنه. واتسون ابتدا حیوانات مختلفی مثل یک موش سفید، یک خرگوش، یک میمون رو کنار آلبرت گذاشت. آلبرت نه تنها نمی ترسید بلکه با لبخند به اونها دست می زد و این مرحله اول شرطی سازی بود. چند روز بعد واتسون موش سفید رو دوباره وارد اتاق کرد. اما این بار هر وقت آلبرت دستش رو به سمت موش دراز می کرد، واتسون پشت سرش یک صدای فلزی بسیار بلند با ضربه به لوله آهنی ایجاد می کرد. صدایی که برای یک نوزاد وحشتناک بود. بعد از چند تکرار اتفاقی افتاد که واتسون دقیقاً منتظرش بود. آلبرت حتی با دیدن موش بدون هیچ صدایی شروع به گریه می کرد. چیزی که قبلا دوست داشت حالا تبدیل شده بود به ترس خالص. اما ماجرا بدتر شد. ترس آلبرت فقط به موش محدود نموند. او از هر چیز سفید و پشمالو وحشت می‌کرد. خرگوش، سگ کوچیک، حتی ریش سفید یک بابا نوئل. واتسون موفق شده بود. او ثابت کرد ترس میتونه ساخته بشه، تربیت بشه و منتقل بشه. اما بهایی که پرداخت شد یک نوزاد معصوم بود. واتسون قبل از اینکه بتونه ترس آلبرت رو از بین ببره از دانشگاه اخراج شد. آلبرت از آزمایش خارج شد و هیچ کس تلاش نکرد فوبیایی که عمدن ایجاد شده بود رو درمان کنه. و حالا سوال، میگن ترس باعث حفاظت آدم هاست. اما اگر بدونی که بیشتر ترس هات رو یکی مثل واتسون ساخته، آیا هنوز به احساست اعتماد میکنی؟